دوست عزیزم سلام، یه بار دیگه خوش اومدید به آشپزخونه ما. قبل از هر چیز میخواستم ازتون تشکر کنم برای پیامایی که برام فرستادید و سابسکرایبایی که کردید. خیلی ممنونم، لطف کردید که وقت میذارید و ویدیوهای من تماشا میکنید و توجه میکنید. این از همه چیز مهمتره. امروز قصد کردم براتون یه لوبیا پلو بپزم، یه لوبیا پلو خوشمزه و آنچنانی بپزم. البته خیلی از شما درخواست کردید که من غذا بدون گوشت براتون درست بکنم. اوکی، من دفعه پیشم به شما گفتم مزه غذا فقط به گوشت نیست، گوشت یکی از مزه هاست. حالا من تو برنامه آینده یه لوبیا پلو هم بدون گوشت براتون درست میکنم، با قارچ درست میکنم. همه مواد همینه، منتها یه قارچ بهش اضافه میشه و گوشتش حذف میشه. امروز برای اینکه این غذا رو درست بکنیم نیاز داشتیم به گوشت. من برای 5 نفر این غذا رو در نظر گرفتم. برای 5 نفر غذا از 500 گرم گوشت استفاده کردم، برنج استفاده کردم که برنجمو قبلا خیسش کردم، یه دونه پیاز میخوایم، یه مقداری آب گوجه فرنگی میخوایم که من گوجه فرنگیشو گرفتم که حالا بعدا تبدیل به آب گوجه فرنگی میشه، رب گوجه میخوایم، زعفرون آب شده اینجا دارم، یه مقداری فلفل قرمز دارم، زردچوبه دارم، نمک و فلفل سیاه، به اضافه اصل مطلب که خود لوبیاست. خب حالا شروع میکنیم به درست کردن این. اول شروع میکنیم از چی؟ از این که پیاز رو خرد میکنیم. بعد از اینکه پیاز رو خرد کردیم سرخش میکنیم و گوشتا رو هم باید حتما خردش بکنیم، به قطعات کوچیک در بریم که حالا دونه دونه رو همه رو بهتون نشون میدم که به چه صورت باید این کار رو انجام بدیم. خب پیاز تموم شد، حالا گوشت رو شروع میکنیم به خرد کردن گوشت. گوشت رو باید به قطعات کوچیک تقسیمش بکنیم که حالا من الان این گوشت رو تقسیم میکنم به قطعات کوچیک. خب ببینید که من گوشتا رو به چه اندازه تقسیم کردم. گوشتا همه به صورت ریزه. ببینید این یه قطعه گوشته. گوشت رو به این اندازه در آوردم و باید همین اندازه باشه. حالا گوشت رو با پیاز شروع میکنم به سرخ کردن. من همینجوری که اینو دارم سرخش میکنم ربمونم الان اضافه میکنم، با ربم یه تفتش میدم که یه خود رنگ ربمون بالا بیاد. البته ناگفته نمونه که بعد از اینکه ما ربو یه تفتش دادیم با گوشت و گذاشتیم که خب شروع میکنیم ادویه هامون هم اضافه میکنیم و گوجه فرنگی ها رو میریزم توی مخلوط کن و آب گوجه فرنگی رو در میارم و به جای که آب بریزم توی این غذا از آب گوجه فرنگی و زعفرونی که آب کردم استفاده میکنم. حالا نشون میدم بهتون که چی میشه، چطوری میشه. اول زردچوبمون رو میریزیم، بعد فلفل قرمزمون رو میریزیم، من البته عادت دارم همیشه فلفل سیاه و مقدارش که میخوام بریزم نصف میکنم، یه مقدار رو اول میریزم، یه مقدارم تقریبا غذایی که میخوام بریزم قاطی بکنم میریزم که مزه فلفل، اون بو عطر فلفل سیاه بمونه. نمکمون هم میزنیم، یک ذره این غذا خوش نمک‌تر باشه بامزه تر میشه. حالا گوشت من آماده است که میخوام من این گوشت رو بریزم توی زودپز. میریزم تو زودپز و 40 دقیقه بهش وقت میدم که بپزه. بعد از 40 دقیقه میام با لوبیایی که سرخ کردم با همون لوبیا 2 مرتبه مخلوطش میکنم و میذارم تا خورشت من به روغن بیفته.
من گوجه فرنگی ها رو آبشو گرفتم، تبدیل به آب گوجه فرنگیش کردم. گوشت ما با آب گوجه فرنگی قاطی شد. حالا من اینو قرارش میدم توی زودپز. خب لوبیاها رو دیدید که من به چه اندازه خورد کردم. لوبیاها رو به این اندازه خورد کردم. همون لوبیاها رو حالا میریزیم که سرخش بکنیم. یه تفتش میدیم. اونجوری نمیخوایم سرخش کنیم که سیاه بشه. فقط یه تفتش میدیم که لوبیاها یه خورده نرمتر و ملایمتر بشه. آب گذاشتم جوش بیاد. نمک رو میریزم توی آب که جوش بیاد. البته یادتون باشه وقتی به آب نمک میزنین دیگه نباید به برنج نمک بزنین. برنج رو فقط خیسش بکنین. من الان فقط نمک رو میریزم توی آب، میذارم به جوش بیاد. ما برنجمون رو ریختیم تو آب تا تو آب بجوشه. البته این برنج چون که میخواد خورشت لوبیا بیاد بهش اضافه بشه باید یه خورده زنده تر برداشته بشه که خمیر نشه. موقع آبکش کردم من یه خورده زنده تر برمیدارم. الان ببینید که قشنگ پخته شده. حالا من اینو آبکشش میکنم با خورشتمون که جا افتاده با هم دیگه اینو حالا قاطی میکنم بهتون نشون میدم. که خودم آب سرد روش میریزم. آمادهش میکنم تا با خورش قاطیش کنم. خب ما گوشتمون پخت، لوبیامون رو قاطی کردیم. ببینید لوبیا رو همین الان ریختم توش. لوبیامون رو قاطی میکنیم، 2 مرتبه میذاریم 10 تا 15 دقیقه این بپزه تا این خورش به روغن بیفته. وقتی به روغن افتاد بعد میاریم با برنجی که آب کشش کردیم قاطی میکنیم. حالا من میذارم اینو بپزه تا 15 دقیقه دیگه. خب حالا شروع میکنم. من میخوام چون تدیگم میخوام بذارم برای این طریقه تدیگ درست کردنم بهتون یاد میدم که چطور. یه مقدار آب میریزم کف این دیگ، روغن میریزم توش، یه مقدار روغن میریزم برای تدیگمون، یه کمی هم توش نمک میزنم به خاطر که نچسبه. من قبل 2 تا تیکه نون تهیه دیدم برای این کار، نون لواشه. اینا رو میندازم این کف قشنگ آماده. خب من یه مقدار برنج ریختم این تو. حالا یه مقدار خورشت رو که درست کردیم این خورشت رو میریزم روی این برنج که اینجا دارم. 2 مرتبه برنج میریزم. باز روش خورشتمو میریزم. همینجوری لایه به لایه من خورش میریزم و برنج. خب وقتی همه اینا رو ریختیم این زعفرونی که داغ کردیم این زعفرون هم بالاش میریزیم. من میتونستم این زعفرون رو با خود خورشتش قاطی کنم ولی این زیبایی و این عطری که الان این زعفرون داره اون موقع نخواهد داشت. و در دیگو میذارم تا این دم بده بالا. وقتی دمو داد بالا زیر حرارتش کم میکنم، دم کنی میذارم تا دم بکشه تا یه برنج خوری خوشگل داشته باشیم. دوستان عزیزم غذایمون آماده شد. این لوبیا پلو با گوشتی بود که براتون درست کردم. امیدوارم که شما هم درست بکنید و لذتشو ببرین. برای منم بنویسین که چطور شده. تا برنامه بعدی و غذای بعدی همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار همتون.